اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. کافها یا عین صاد. کاف ها یا عین صاد. ذکر رحمت ربک عبده زکریا. این بیان رحمت پروردگارت نسبت به بنده‌اش زکریاست. اذ نادى ربه نداء خفیا. چون پروردگارش را به ندایی پنهان به دعا خواند. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. گفت پروردگارا، به راستی که استخوانم سست شده و شعله پیری سرم را فرا گرفته و من هرگز در دعای تو ای پروردگارم محروم نبودم. و اینی خفت الموالی من ورائی و کانت امرأتی عاقرا فهب لی من لدنک ولیا. و به راستی که من بعد از مرگ خودم از وارثانم بیمناکم و همسرم نازا و عقیم است، پس از نزد خویش وارثی به من عطا فرما. یرثنی و یرث من آل یعقوب واجعله رب رضیا. که وارث من و نیز وارث آل یعقوب باشد و پروردگارا او را پسندیده قرار ده. یا زکریا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سمیا. خداوند فرمود ای زکریا، همانا ما تو را به پسری بشارت می دهیم که نامش یحیی است که پیش از این هم نامی برای او قرار نداده ایم. قال رب أنا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. زکریا گفت پروردگارا، چگونه برای من پسری خواهد بود در حالی که همسرم نازاست و من نیز از شدت پیری به ناتوانی رسیده ام. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. فرشته گفت این گونه است، پروردگارت فرموده است این بر من آسان است و به راستی پیش از این تو را آفریدم در حالی که چیزی نبودی. قال رب اجعل لي آیه. قال آیتك ألا تكلم الناس 3 لیال سویا. زکریا گفت پروردگارا، برای من نشانه ای قرار ده. فرمود نشانی تو این است که 3 شبانه روز در حالی که تندرست و سالمی نتوانی با مردم سخن بگویی. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. پس او از محراب بر قومش بیرون آمد، آنگاه به آنها اشاره کرد که صبح و شام خدا را تسبیح گویید. یا یحیی خذ الكتاب بقوة وآتیناه الحکم صبیا. خداوند فرمود ای یحیی، کتاب تورات را با قوت و جدیت بگیر و در کودکی به او دانش و نبوت دادیم.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. و نیز به او شفقت و پاکیزگی از جانب خود عطا کردیم و او پرهیزگار بود. و برا بوالدیه ولم یکن جبارا عصیا. و او نسبت به پدر و مادرش نیکوکار بود و سرکش و نافرمان نبود. و سلام علیه یوم ولد و یوم یموت و یوم یبعث حیا. و سلام بر او باد روزی که متولد شد و روزی که می میرد و روزی که زنده برانگیخته می شود. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. و در این کتاب مریم را یاد کن هنگامی که از خانواده اش کناره گرفت و در ناحیه شرقی مستقر شد. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. پس میان خود و آنها پرده ای کشید. آنگاه ما روح خود را به سوی او فرستادیم، پس به هیئت انسانی کامل بر او ظاهر شد. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. مریم گفت همانا من از شر تو به خدای رحمان پناه میبرم اگر تو پرهیزگار هستی. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. فرشته گفت یقینا من فرستاده پروردگار تو هستم تا پسر پاکیزه ای به تو ببخشم. قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. مریم گفت چگونه ممکن است مرا پسری باشد در حالی که تاکنون انسانی با من تماس نداشته است و هرگز زن بدکاری هم نبودم. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فرشته گفت این گونه است پروردگارت فرموده است این کار بر من آسان است و او را برای مردم نشانه ای قرار می دهیم و نیز رحمتی از سوی ماست و این امری است انجام یافته. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. پس مریم به او باردار شد، آنگاه با او به جایی دور دستی رفت و از مردم کنار گرفت. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. پس درد زایمان او را به سوی تنی درخت خرمایی کشاند. گفت ای کاش پیش از این مرده بودم و به کلی از یادها رفته و فراموش شده بودم. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. ناگهان از سمت پایینش او را صدا زد که غمگین مباش، به راستی پروردگارت زیر پای تو چشمه ای جاری قرار داده است.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. و این تنی درخت خرما را به طرف خود تکان بده که رطب تازه‌ای بر تو فرو می‌ریزد. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. پس از آن بخور و از آب چشمه بنوش و دیدگان را روشن دار. پس اگر کسی از انسانها را دیدی با اشاره بگو همانا من برای خدای رحمان روز نذر کرده ام، لذا امروز با هیچ بشری سخن نمیگویم. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. پس مریم در حالی که او را برداشته بود نزد قومش آمد. گفتند ای مریم به راستی کاری زشت انجام داده ای. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. ای خواهر هارون پدرت مرد بدی نبود و مادرت نیز زن بدکاری نبود. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. پس مریم به او اشاره کرد. گفتند چگونه با کسی که کودکی است در گهواره سخن بگوییم؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. عیسی گفت من بنده خدا هستم، به من کتاب داده و مرا پیامبر قرار داده است. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. و مرا هر جا که باشم پربرکت و فرخنده قرار داده و تا زنده ام مرا به نماز و زکات سفارش کرده است. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. و مرا نسبت به مادرم نیکوکار قرار داده و مرا سرکش و بدبخت قرار نداده است. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. و سلام بر من روزی که متولد شدم و روزی که میمیرم و روزی که زنده برانگیخته شوم. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. این است حکایت عیسی پسر مریم، گفتار راستی که در آن تردید و اختلاف می‌کنند. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. هرگز شایسته خدا نیست که فرزندی برگیرد. او منزه است. هرگاه کاری را فرمان دهد و بخواهد فقط به آن میگوید موجود شو، پس بیدرنگ موجود می شود. وَإِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَاعْبُدُوهُ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. و عیسی به قومش گفت یقینا الله پروردگار من و پروردگار شماست
پس او را پرستش کنید که راه راست این است. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. آنگاه گروه های یهود و نصارا در میان خود اختلاف کردند، پس وای بر کسانی که کافر شدند از حضور در آن روز بزرگ. اسمع بهم وابصر یوم یأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبین. آن روزی که نزد ما می آیند چه خوب شنوا و چه خوب بینا هستند، لیکن ستمکاران امروز در گمراهی آشکارند. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. و ای پیامبر آنها را از روز حسرت بترسان، آنگاه که کار پایان پذیرد و آنها همچنان در غفلتند و ایمان نمی آورند. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. همانا ماییم که زمین و کسانی را که بر آن هستند به ارث میبریم و همگی به سوی ما بازگردانده میشوند. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. و ای پیامبر در این کتاب ابراهیم را یاد کن، بیگمان او پیامبری راستگو بود. اذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. هنگامی که به پدرش گفت ای پدرجان چرا چیزی را پرستش می کنی که نمی شنود و نمی بیند و نه هیچ نیازی از تو برآورده می سازد. یا ابت انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اهدک صراطا سویا. ای پدرجان یقینا از جانب خدا دانشی برای من آمده که برای تو نیامده است، پس از من پیروی کن تا تو را به راه راست هدایت کنم. یا ابت لا تعبد الشیطان إن الشیطان كان للرحمن عصیا. ای پدرجان شیطان را پرستش نکن، زیرا که شیطان نسبت به خداوند رحمان نافرمان بود. یا ابت اینی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن فتكون للشیطان ولیا. ای پدرجان من از این می ترسم که از سوی خداوند رحمان عذابی به تو برسد، آنگاه از دوستان شیطان باشی. قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراهیم لئن لم تنته لارجمنک واهجرنی ملیا. پدرش گفت ای ابراهیم آیا تو از معبودهای من روی گردانی؟ اگر باز نیایی قطعا تو را سنگسار می کنم و برای مدت طولانی از من دور شو. قال سلام علیک سأستغفر لك ربی انه كان بی حفیا. ابراهیم گفت سلام بر تو، به زودی از پروردگارم برای تو طلب آمرزش خواهم کرد،
بیگمان او نسبت به من مهربان است. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. و از شما و آنچه به جای خدا می‌خوانید کناره‌گیری می‌کنم و پروردگارم را می‌خوانم. امید است که در خواندن پروردگارم محروم نباشم. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له اسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. پس چون از آنها و آنچه به جای خدا می پرستیدند کناره‌گیری کرد، اسحاق و یعقوب را به او بخشیدیم و هر یک از آنان را پیام برگردانیدیم. و وهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق علیا. و از رحمت خود به آنها عطا کردیم و برایشان در میان امتها ذکر خیر بلند آوازه‌ای قرار دادیم. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. و ای پیامبر در این کتاب موسی را یاد کن، به راستی او مخلص بود و فرستاده ای پیامبر بود. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. و ما او را از طرف راست کوه طور ندا دادیم و رازگویان او را به خود نزدیک ساختیم. و وهبنا له من رحمتنا اخاه هارون نبیا. و ما از رحمت خود برادرش هارون را که پیامبر بود به او عطا کردیم. واذكر في الكتاب اسماعیل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبیا. و در این کتاب اسماعیل را یاد کن، بیگمان او راست وعده و فرستاده ای پیامبر بود. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. و او هموار خانواده اش را به نماز و زکات فرمان میداد و نزد پروردگارش پسندیده بود. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. و در این کتاب ادریس را یاد کن، بیشک او پیامبری راستگو بود. ورفعناه مكانا عليا. و ما او را به جایگاهی بلند فرا بردیم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم ومن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. اینان کسانی از پیامبران بودند که خداوند بر آنان انعام کرده بود، از فرزندان آدم و از کسانی که با نوح بر کشتی سوار کردیم و از فرزندان ابراهیم و اسرائیل و از کسانی که آنها را هدایت کردیم و برگزیدیم. چون آیات خداوند رحمان بر آنها تلاوت میشد، سجده کنان و گریان به خاک می افتادند.
فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غیا. آنگاه پس از آنان فرزندان ناخلفانی جانشین شدند که نماز را ضایع و ترک کردند و از شهوات پیروی کردند، پس به زودی کیفر گمراهی خود را خواهند یافت. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. مگر آنکه توبه کرد و ایمان آورد و کار شایسته انجام داد، پس اینان به بهشت داخل می شوند و بر آنان هیچ ستمی نخواهد شد. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتیا. باغ‌های جاودانی است که خداوند رحمان به غیب بندگانش را به آن وعده داده است، مسلماً وعده او فرا خواهد رسید. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. در آنجا سخن بیهوده نمیشنوند جز سلام و بر آنها هر صبح و شام روزیشان در بهشت آماده است. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقیا. این همان بهشتی است که از میان بندگانمان به آن کسی که در دنیا پرهیزگار بوده به ارث می‌دهیم. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. و جبرئیل به پیامبر عرض کرد ما فرشتگان جز به فرمان پروردگارت نازل نمی شویم. آگاهی از آنچه پیش روی ما و آنچه پشت سر ما و آنچه میان این دو است همه از آن اوست و پروردگارت هرگز فراموش کار نیست. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سمیا. همان پروردگار آسمان ها و زمین و آنچه میان آن دو است، پس او را پرستش کن و بر عبادتش شکیبا باش. آیا همنامی برای او میشناسی؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. و انسان کافر میگوید آیا زمانی که بمیرم زنده از گور بیرون آورده خواهم شد. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. آیا انسان به یاد نمی آورد که ما پیش از این او را آفریدیم در حالی که هیچ چیز نبود؟ فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. پس سوگند به پروردگارت که محققاً همه آنها را با شیاطین محشور خواهیم کرد، سپس همه آنها را به زانو در آمد پیرامون جهنم حاضر می سازیم. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. آنگاه از هر گروه کسانی را که در برابر فرمان خداوند رحمان از همه سرکشتر و پرجرأت‌تر بوده اند جدا خواهیم کرد. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
سپس ما به حال کسانی که برای سوختن در آتش جهنم سزاوارترند داناترین. و این منکم الا واردها كان على ربك حتما مقضیا. و هیچ یک از شما نیست مگر آنکه وارد آن شود، این وعده بر پروردگارت فرمانی حتمی و شدنی است. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. سپس کسانی را که تقوا پیشه کردند از آن رهایی میبخشیم و ستمکاران را به زانو در آمده در آن رها میکنیم. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَيُّ الْفَرِيقَيْنِ خَيْرٌ مَقَامًا وَأَحْسَنُ نَدِيًّا. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنها تلاوت شود، کسانی که کافر شدند به کسانی که ایمان آوردند میگویند کدام یک از دو گروه ما و شما در جایگاه و مقام بهتر و از لحاظ محفلشان نیکوتر است. و کم اهلکنا قبلهم من قرن هم احسن اثاثا و رئیا. چه بسیار نسلها را پیش از آنان نابود کردیم که آنها از لحاظ ثروت از اینها بهتر بودند و ظاهرشان نیز آراسته تر بود. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ای پیامبر بگو کسی که در گمراهی است پس خداوند رحمان او را به فزونی مهلت دهد تا زمانی که آنچه را به آن وعده داده شده اند یا عذاب و یا قیامت را ببینند، آنگاه به زودی خواهند دانست چه کسی جایگاهش بدتر و سپاهش ناتوانتر است. و یزید الله الذین اهتدوا هدی والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا و خیر مردا. و کسانی که هدایت یافته اند خداوند بر هدایتشان می افزاید و نیکیهای شایسته ماندگار در نزد پروردگارت پاداش بهتر و عاقبت خوبتر دارد. افرأیت الذی کفر بآیاتنا وقال لأوتین مالا وولدا. آیا دیده ای کسی که به آیات ما کافر شد و گفت قطعا مال و فرزند فراوانی به من داده خواهد شد؟ اطلع الغیب ام اتخذ عند الرحمن عهدا. آیا بر غیب آگاهی یافته است یا نزد خدای رحمان عهدی گرفته است؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. هرگز چنین نیست، ما به زودی آنچه را میگوید خواهیم نوشت و بر عذاب او بسیار می‌افزاییم. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. و آنچه را میگوید از او میگیریم و تنها نزد ما میآید. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. و آنها به جای خدا معبودانی را برای خود برگزیدند تا سبب عزتشان باشد. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
چنین نیست، بلکه به زودی معبودها عبادت آنان را انکار خواهند کرد و بر ضدشان برخیزند. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. ای پیامبر، آیا ندیدی که ما شیاطین را بر کافران فرستادیم تا آنها را سخت برانگیزند؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. پس ای پیامبر، درباره آنها شتاب نکن، ما با دقت اجل و اعمال آنها را می شماریم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. روزی که پرهیزگاران را به صورت مهمان به سوی خداوند رحمان گرد آوریم. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. و مجرمان را تشنه‌کام به سوی جهنم برانیم. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. آنها مالک شفاعت نیستند مگر کسی که نزد خداوند رحمان عهدی گرفته باشد. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. و مشرکان گفتند خداوند رحمان فرزندی برای خود برگزیده است. لقد جئتم شيئا إدا. به راستی چیزی بسیار زشت آوردید. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. نزدیک است آسمانها از این سخن از هم متلاشی گردد و زمین شکافته شود و کوهها در هم شکافته فرو ریزند. ان دعوا للرحمن ولدا. از این روی که برای خداوند رحمان فرزندی ادعا کرده اند. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا. و هرگز برای خداوند رحمان سزاوار نیست که فرزندی برگزیند. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. هیچ چیز در آسمان ها و زمین نیست مگر اینکه به بندگی سوی خداوند رحمان بیاید. لقد احصاهم وعدهم عدا. یقینا خداوند همه آنها را سرشماری کرده و به دقت شمرده است. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. و همه آنها روز قیامت تنها نزد او حاضر می شوند. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. بیگمان کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند خداوند رحمان برای آنها محبتی در دلها قرار می دهد. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. پس همانا ای پیامبر ما آن به زبان تو آسان نمودیم تا پرهیزگاران را با آن بشارت دهی و گروه ستیزگران را با آن هشدار دهی. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. و چه بسیار نسل ها که پیش از آنها هلاک کردیم، آیا کسی از آنها را احساس می کنی یا کمترین صدایی از آنها می شنوی؟